یکی از لوازم کاربردی که توی هر خودرو، کیف و کوله و مخصوصا کمپ و سفر میتونین همراهتون داشته باشین، ابزار چندکاره کارتیه. خدمتتون هستیم با معرفی و بررسی قابلیت‌های این ابزار. ابزار چندکاره کارتی از 11 قسمت تشکیل شده که کار کردن با بعضیاشونو منم بلد نیستم. جنسش از استیل ضد زنگ و مقاومت خوبی داره. خب بریم سراغ کاربرداش. کاربرد اول چاقوئه که برندگی قابل قبولی داره. میشه گفت نه اونقدر تیز و نه اونقدر کند. نوشابه باز کن برای وقتایی که هوس نوشابه کردین. آچار با چند شماره مختلف برای پیچ و مهره. یه خطکش که باهاش میتونید بینی خودتون و دوستاتون رو اندازه گیری کنید. قسمت کنسرو باز کن که البته من برای باز کردن بسته هام ازش استفاده میکنم. این حرفمو یوتیوبرها درک میکنن. پیچ گوشتی تخت که خیلی به کار میاد و قسمت اره که البته زیاد کاربردی نیست. یه قسمت برای جهتیابی هم هست که من سر در نیاوردم. این همه قابلیت فقط 25 گرم و 35,000 تومان. بدرود.